مهربون ترین آدمایی هستن که من تا حالا دیدم. اینا تو زندگی شخصیشون ما رو وارد میکنن، شما رو از خانواده خودشون میدونن و هنوزم خیلی جاها شبیه قبایل آفریقایی زندگی میکنن و خیلی از مردم اینجا اجازه داشتن که خودشون تصمیم بگیرن میخوان زبان انگلیسی یاد بگیرن یا فرانسه. wash and squeeze. اوه چه وحشتناک. دومش تمامی نداره. حالا که میومدم بیرونم چقدر خوشگل و زیباست، همه جاش سرسبزه. چقدر گرمه ولی شرجیه. یهو فرود اومدیم توی پورت ویلا با این هواپیما و پیاده شدیم زد تو صورتمون بخار شرجی هوا. بریم که یه کشور جدید رو تجربه کنیم. خیلی باحاله. اینجا کلا نژاد مردمش سیاه‌پوسته، با اون که 60,000 سال پیش از آفریقا خارج شدن ولی ملانیژینن، مثل بومیای استرالیا. کلا دیگه بومیاشون همه سیاه‌پوستن و محلیاشون هم همینطور. همینجا بیرون فرودگاه از ATM پول گرفتیم و یه دونه ون گنده گرفتیم که ما رو ببره برسونه به یه هتلی. این هم از پولای وانواتو، عکس این بومیا رو روش کشیده. خیلی باحاله. کلا انگار اومدی آفریقا. همه چی اینجا آدمو یاد آفریقا میندازه، به خصوص این مدل قبیله‌ای که همه جا تبلیغ کردن. How are you my brother داری ویدیو آره میگم که اینجا خیلی همه چی اسلوه، نه به خاطر اینکه خرابه قضیه، این اصلا دیزاینش اینجوریه. باید اصلا کلا خودتو آروم بکنی، بیخیال شی از همه چی، استرس نمیتونی. میگه ساعت 5 میره اصلا برو بگی بخواب، حالا فردا بیا ببینیم چی میشه. آره به طرف میگم ما 3 روز فقط اینجا وقت داریم، فردا باید بریم تانا هر جور شده. حالا فردا بیا یه کاریش میکنی، میری دی استرس میکنی و فردا میگیم بابا ما تازه رسیدیم استرس نداریم هنوز، بریم بیرون. برو ریلکس کن حالا. خیلی باحاله. Body done from not to play all night and that Baba we day alright. Loud that tune and I see my fresh white. My pockets on large. Every man post for the corner all light. One man thing now somebody fight. Real man thing bandit. جالب. شیراز دوتی فری داره اینجا. Yes, I'm from Shiraz. اینجا خیلی منو یاد اوگاندا انداخته ها. یعنی اصلا واقعا احساس میکنم برگشتم اوگاندا، هم از لحاظ سرسبزی، همین که مردمش بالاخره سیاه‌پوستن و مدل شهرش، نظافتش، نمیدونم بازار تره باری که الان اومدیم، همه چیش کاملا منو مستقیم برگردونده به اوگاندا. چه حسی داری؟ حس می‌کنی رفتی آفریقا؟ احساس می‌کنم رفتم کیش. شما از آفریقا گرما نرفتم، از گرما و رطوبتش دارم میگم. آره خب حس آفریقایی به آدم، اون تصوری که از آفریقا دارم دقیقاً. ولی همین بود. ما اصلا وارد اوگاندا شدیم همه چی انگار الان دیجاوو بود، همه چی تکرار شد. فرودگاه کوچولوی نمیدونم نه چندان خیلی منظم، بعد مردم همه سیاه‌پوست، بعد شهر، ساختار شهر سرسبز، لابلای خونه‌های حالا یکم قدیمی و یه ذره کمتر بهش رسیده. یه تفاوت خیلی عمده که با اوگاندا داره، رانندگی مردم اونجا واقعا افتضاح و درب و داغون بود. اینجا باز خیلی خیابوناش نظم داره. کلا نظمش حتی تو میوه تره بار هم دیده میشه که خیلی بیشتر از اوگاندا. یعنی به خاطر همین بهتره که بگم بیشتر آدمو یاد رواندا میندازه تا اوگاندا. این بازار میوه تره بارش هم که قشنگ بغل آبه. این قسمتش هم که دیگه منو یاد اتیوپی انداخت، شهر باهردار کنار آبش. خیلی برای من جدی حس دیجاووی آفریقا داشت اینجا، اصلا باورم نمیشه انقدر. آره مثلا تصور من از سنگال و اینا اینجوریه.
درست. احتمال من سنگال نرفتم ولی نرفتی؟ تصورت درسته. ببین حتی مدل لباسایی هم که میفروشن هم باز خیلی شبیه کشورهای آفریقاییه، ولی خب انگار یه ترکیبی شده با پاسیفیک، یعنی مدل هاواییان هم داره. اینا چیز نیست، موز شبیه موزه ولی باهاش غذا درست میکنن. تو اوگاندا با اینا همش غذا درست میکردن. نارگیلش نگاه، وصل به شاخه. آخر یه دونه نارگیل ازش گرفتیم چون فقط یه دونه از این آب دارا داشت. اینم پولای خوردشون 200 2000. آبش از همینجا داره پره آبه. به به. حالا اومدیم هتل رامادا ببینیم جا داره یا نه. کلا این کشور یه جوریه که مثلا هتل اینا رو اصلا آنلاین نمیتونی تو booking.com و اینا بگیری. یه ذره پیچیدگی داره برنامه‌ریزی سفر. حالا یکم بیشتر راجبش توضیح میدم بعداً، ولی فعلا باید هی بریم در به در دنبال هتل‌ها ببینیم کجا جا داره. گزینه اول که تیرمون به سنگ خورد، بریم سمت گزینه‌های بعدی. داشتش ولی جاش خیلی خوب نبود. بعد تازه همون هم می‌خواست 400 خورده دلار آمریکا حساب کنه. 400 دلار آمریکا شبی برای یه اتاق. آره. تازه دیوار هم تازه نداشت. یه جا وایسادیم، آبجوی مخصوص وانواتو گرفتیم. سلامتی. من با پولت سلامتی. یا هم که رانندمونه الان از فرودگاه دارم جیما رو میبره دنبال نخود سیاه واقعا. 35 دلار بهش دادیم برامون هتل پیدا کنه. آره 35 دلار از همون گرفت از فرودگاه. هی بریم یه هتل بخیر ما رو رابط. فکر کنم به پول اینا زیاد باشه ولی هنوز دستمون نیومده که اصلا پولشون چجوریه. باز شک و چونه زدم. اولش میگفت نفری 18 ولی بعدش آخر شدم. انگار مثلا یکی و مثلا مجانی حساب کرده باشه نسبت به نرخ اول. Oh, what's happening here? Is it a event? ceremony? Church. مراسم کلیساست اینجا. Very fancy. هتل بعدی که اومدیم امتحان کنیم هتل واربیک. ببینیم این یکی چطور پیش میره. این هتل خیلی قشنگه، ویوش و اینا هم خیلی خوبه. ببینیم که اولا که جا داره، دوم که قراره پاچه کنن یا نه. تا نوبتمون بشه گفتم بیام یکم جا بگردم، هتل رو ببینیم با هم دیگه. به نظر که هتل خیلی قشنگی میاد، حتی توی عکسایی که گوگل گذاشته بودم خیلی جذاب بود. واقعا هم حالا اگه اتاق اینجا گیرمون بیاد خیلی خوب میشه چون خیلی مناظر قشنگی داره، رو به آب، هم استخر داره بغل اقیانوس و هم منظره خود اوشنش قشنگه، یعنی اونورش قشنگ جنگل و کوه‌ها رو هم میشه دید. این به نظر من یکی از قشنگترین هتل‌های اینجاست که حالا اگه یه شب بمونیم خیلی هم فایده نداره، ولی در کل یه بدم نیست که همینجوری اومدیم اینجا هم دیدیم و قدمی زدیم. حتی اگه اتاق اینجا گیرمون نیاد حداقل منظره هتل رو تونستیم تجربه کنیم. یعنی که استخر چند طبقه استخر داره و بار. حالا بریم سمت ساحل. بله نگاه منظره رو ببین. همونطور که فکر میکردم و از عکس هم مشخص بود واقعا منظرش قشنگه. از این ویلاها اگه گیرمون بیاد روی آب خیلی خوب میشه چون 3 نفریم، قشنگ عالیه. میتونیم از این ویلاهای 2 خوابه بگیریم و روی آب که اینم منظرمون میشه و ساحل خصوصیش. این قسمت هم که رستوراناشه، رستورانای همین هتل واربیک ریزورت. بریم ببینیم که اتاق گیر حسین اومد یا نه. اگه نیومد 2 تا آپشن دیگه هم هست که اونا هم خیلی قشنگه و فوق العاده زیبان. منتها دیگه امیدوارم یکیشون حداقل بشه دیگه. ما بعد از اینکه کلی وایسادیم پشت یه دونه لاین 2 تا گروه 2 تا خانواده مختلف 3 ساعت بیان کاراشون رو مسائلاشون بپرسن که آخرش 2 ثانیه به ما بگن جا نداریم. اصلا گفت کلا فولی بوکته، فردا بیاین، فردا احتمالاً جا باز میشه. گفتم هرچی پس امشب رو زمین بخوابیم.
این قسمت ورودی یکی هتل منو یاد طولون میندازه. یه سری از هتل‌های طولون قشنگ همین ورودی‌ها رو دارن، با این رطوبت و این هوا اینا قشنگ یاد طولون افتاده. اسم این هتل هم هست ناساما. اومدیم ببینیم یکی جا داره یا نه. اینم قشنگه، یه آب داره. این نه براکاس اومده. آها براکاس اومدی؟ اوکی. پس این آخریه رو اومده. اون یکی رو هنوز نرفتیم. اوه خوشگله این یکی. خدا کنه جا داشته باشه. وایبش هم خوبه. این هتلی هم که من پیدا کردم اول قرار بود بریم ناساما بعد بیایم اینجا، ولی فکر کنم یه خروجی رو اشتباهی رد کرد این تاکسیمون و حالا اومدیم اون آخریه. اینم من خیلی خوشم اومد از هتلش و الان داریم باش تونه میزنیم ببینیم میتونه برامون یه اتاق جور کنه یا نه، چون گفتش که اتاقای اینجا هم پره، ولی داره زنگ میزنه ببینه اتاقی داره که مثلا هتل خواهرشون که نزدیکی اینجاست از اونجا بتونه به ما اتاق بده یا نه. خب اینم از شانس ما. این یه روزی هم که اینجا بودیم فعلا هنوزه اتاق گیرمون نیومده. تا حالا اینجوری اتفاق نیفتاده بود که بریم یه جایی کلا دیگه هتل گیرمون نیاد. یه کم کم من دارم استرس زده میشم. نمیدونم که امشب قراره آخر تو این ون آقای بخوابیم یا بالاخره یه جایی گیرمون میاد. شاید هم یه موتل بی خودی. واقعا شاید باورتون نشه ولی یه دونه اتاق داشت که این اتاق رو با قیمت $180 آمریکا بهمون قراره بده. گفتش ولی فقط یه شب میتونیم بمونیم. اگه قرار شد 2 شب دیگه بمونیم دیگه میریم سمت یه هتل دیگه. فعلا اینو بگیریم و از این فضا لذت ببریم تا که ببینیم فردا چه اتفاقی برای ما میفته با هتل نداشتنمون. وسایلمون رو خالی کردیم آوردیم تو هتل. نوشیدنی خوشامدگویی هم برامون آوردن. بچه‌ها سلامتی. الکل نداره نوشیدنی خوشامدگوییش ولی سلامتی همگی. وای ببین چی گیرمون اومده. یه دونه اتاق کوچولو با یه دونه بعد تازه بالا هم قرار بابان بیبی ما. ببین دیگه چیزیه که گیرمون اومده. تازه همین هم داریم براش $180 پول میدیم. همومش قشنگ از این همومایی که داخل طبیعته ها. فکر کنم بالا ترجیح بده بیاد تو هموم بخوابه به جای اونجا. خیلی بالا همومش. اوه نداریم ما اینجا. نمس که خیلی دیگه وایبه. شما تور دارین، من تور ندارم اینجا. خیلی درست خدایی چی بگی آدم دیگه تو رو پشه ها میزنن دیگه، تو تومه پشه ها. اینجا رو تا الان دیگه خیلی تاریک شده ولی کلا هتلاش اینجوریه که به شکل لاجه و الان هم به ما یه دونه لاج این شکلی دادن دیگه. لاجمون متاسفانه با بالا باید یه جا بگیریم بخوابیم. بالا هم که میگه چرا پس من توری ندارم، خانم داره جاشو میندازه. میگه خب اشکال نداره این مریضی نمیگیری پشه ها. بعد بالا میگه که خب پشه ها ولی میزنن که بایت میکنن که. میگه خب آره میکنه ولی مریضی نمیگیرن. خیلی عالی. میگه اصلا نگران پشه‌ها نباش اینجا. پشه‌های بانواتو اوکی ان. یه جوری گفت انگار اصلا گازم نمیگیرن. آره گفتم نه من مریضی نمیگیری. گفتم خب میزنه. آره میزنه. خودشون تور دارن ها. منو قراره اونجا تو طبیعت ما بخوابم. به خاطر تو رو نمیندازیم. بابا تو تومه پشه‌هایی داره ما. کلا تو رو آوردیم به عنوان تومه. بعد تازه یه جزیره هم میریم، یه جزیره آدمخورا. اونجا هم تو به عنوان تومه ما قرار بشی. من میخوام ببرم به عنوان نگوشیشن که بریم خودمون بخوریم. اشکالی بمونه. اونجا آزاده خوردن انسان. چون آدمخواری آزاده می‌خوایم بریم بالا رو اونجا بخوریم. اینم میزی که جور کردیم برای شام امشبمون توی پاهم هم کردم تو شن قشنگ همینجوری دارم کیف میکنم. باد خوبی هم میاد داخل خونه که دیگه قشنگش میپختیم ولی واقعا الان هرچی شب میشه باد و نسیم خوبی داره میاد و صدای آب و این صخر و این منظره و مردم حس خیلی خوبی داره. اینم غذاهای دریاییمون. ما غذای ماهی روزشو گرفتیم که رد سنایپر بود. حسین تمام غذا دریایی‌های روزو گرفته و بالا هم کپی حسین اینو بالا هم تبدیل به یه اسلات شده. آره بالا روز اسلو موشن داره حرکت میکنه. جمع هوای اینجا منو تبدیل کرده به یه اسلات. غذاهای رستورانش هم حرکت من تقریبا اومده به 25%. غذاهای رستورانش هم مثلا حدودای بین 25 تا $30 آمریکاه.
کلینیکا ساعت گذاشتیم 5 و 10 دقیقه بیدار شدیم که بیایم طلوع آفتاب رو ببینیم، ولی نگو که این ور سمت غربه. من دیشب میخواستم چک کنم اینترنتم اصلا جواب نمیداد، گفتم دیگه حتما ان شاءالله که شرق دیگه، ولی این ور غرب بود. بعدیم زایه شدیم ولی لایو رفلکشنش رو می‌بینی. آره بازتاب طلوع اونور میبینی. خیلی اینجا آرامش عجیبی داره. دیشبم که رو همین تختا برای خودمون یه 2 ساعتی لم دادیم. کلا کار خاصی دیگه نیست اینجا انجام بدی بعد یه ساعتی. تو این جزیره کلا همه چی آرومه، همه آرامش دارن. بخوای کار خاصی بکنی شب همینه دیگه، بیا کنار آب بشینی استراحت کنی. گوگل هم سرچ میکنی همینو میگه اونجا کلا خیلی عجله‌ای نداشته باش، همین کلا آروم با آرامش کاراتو انجام بده و فاز همینه کلا. یا آخرام پاشدیم اومدیم تو آب استخرش ساعت 5:30 صبح. چشامون باز نشده. 1-2 ساعت اینجا باشیم قبل از اینکه قرار چکت کنیم، بعدم بریم سمت کوههای آتش فشانی. یه جزیره دیگه است به اسم تانا که معروف‌ترین جاذبه طبیعی این کشوره که باید پرواز کنیم، ولی خب کلا آنلاین نمیشه اینجا هیچی رو گرفت، نه هتل نه پرواز، مگر اینکه ایمیل بزنی، زنگ بزنی، نمیدونم وقت بذاری قشنگ باشون از قبل صحبت کنی، نمیدونم پرداخت‌ها رو از طریق تلفنی و اینا انجام بدی که وقتی میای اینجا چیزا رو به راه باشه. اگه بخوای ساده آنلاین انجام بدی نمیشه. یکی از راههای دیگه اینه که مثلا پاشی بیای اینجا دیگه از همینجا شروع کنی همه چی رو هماهنگ کردن، ولی خب بعدیش به اینه که ممکنه تموم بشه، مثلا پروازهای داخلی ممکنه پر شده باشه، هتل‌ها ممکنه پر شده باشه. به خاطر همین سفر کلا به این کشور وانواتو یه ذره چالش برانگیزه، مگر اینکه از قبلش خیلی وقت بذاری براش که همه چی رو هماهنگ کنی. ما چون کشورهای زیادی داریم میریم نمیشه دونه دونه‌شو بخوایم از قبل این همه وقت بذاریم، چون دیگه باید سعی کنیم تا جایی که میشد آنلاین برنامه‌ریزی کنیم، هرچی هم نشد دیگه پاشیم میایم. واسه همین حالا دیگه خیلی عهد باقیه. دیگه حالا امروز صبح زود بعد پاشیم بریم فرودگاه ببینیم قسمت میشه بالاخره یه راهی پیدا کنیم بریم سمت جزیره تانا یا نه. دیگه امیدواریم که بشه، ولی گفتیم حداقل قبل از اینکه این هتل رو ترک کنیم از این امکاناتش استفاده کنیم دیگه. جلوی در هر خونه هم یه دونه از این تشتای آب گذاشتن که اینجوری پامونو میکنیم توش، یه شنا کامل از دمپایی و پامون پاک. اینجا صبح هتلمون صبحونه داره، سوسیس و لوبیا، این یکی هنوز خالیه و دیگه یه سری چیزای همینجوری. صبحونه خیلی معمولی و تیپیکاله ولی خب بازم باحاله دیگه. کلی میوه‌جات مختلف داره، آناناس و هندونه و پرتقال و کیوی و ماست میوه. صبح بخیر. چه تابلوی باحالی داره اینجا. این چقدر هم خوشگل دیزاینش کردن، گلو برگای تراپیکال همینجوری هم دارن گلکاریاشون انجام میدن. یک بارون قشنگ هم داره میاد، همینجوری هوا داره بهترم میشه، هم آفتابه هم بارون. این هم از اولین صبحونه ما در کشور وانواتو. خوبی این کشورها و این جزایر کلا اینه که وقتی هتل میگیری دیگه صبحونه‌ش هم اینکلوده، یه اضافه تر هزینه پرداخت نمیشه. اینا اینجا خیلی خوبه، خیلی میچسبه. الان تو راه فرودگاهیم، داریم میریم که ببینیم راهی پیدا میکنیم بریم سمت جزیره تانا یا نه، و تو مسیر یکم زبونشون رو گوش کنیم با هم. الان اخبار داره پخش میشه، خیلی زبون جالبی دارن، به زودی بیشتر راجع بهش حرف میزنم و راجع به تاریخ اینجا که منجر شده به اینکه یه همچین زبون جالبی داشته باشه. Yesterday morning around 7 o'clock, so far community report them any Chinese. ببینی قشنگ یهو نصف جمله رو انگلیسی میگه بعد سویچ میکنه رو فرانسوی، وسطاش هم یه زبان دیگه ای لابلاش هست. خیلی ترکیب عجیب و جالبیه. همینجوری انگلیسیاش خیلیاش تشخیص میدی، خیلیاش هم فرانسویاش ممکنه تشخیص بدی، خیلیاش هم که دیگه حالا کلا قرقاتی شده و قابل تشخیص نیست. Infinity to the under, Olanda, Wagba. This life now we dey ponder, Agbani no dey farm hole. دوباره اومدیم فرودگاه وانواتو، در به در دنبال یه راه حلیم که ما رو بفرستن تانا. دیروز هم اومدیم اینجا ساعت 5 رسیدیم، همه‌شون داشتن میبستن. فقط این ایر وانواتو باز بود که گفتش که جا نداریم، پروازامون پر شده. اون طرف یه سری چارتر داره که همه رفته بودن مسئولینش. خلاصه گفتن فردا صبح پاشیم بیان ببینین راهی پیدا میشه یا نه. حالا ما امروز صبح اومدیم همچنان داریم تلاش میکنیم بریم، ولی خیلی شرایط سخته. تا الان که هیچ راهی پیدا نکردیم. چارترش در این سه تامون $2500 آمریکا میشه که خب خیلی گرونه دیگه
دیگه آخر به هر دری زدیم جور نشد دیگه، داریم دست از پا درازتر از فرودگاه میریم که بریم دیگه همین جزیره‌ای که توشیم رو بگردیم. فقط جالبه اینجا همین کشور کلی جزایر مختلف داره و هر کدومش یه دونه استان، توربا، سانما و هر کدومشون هم به یه چیزی معروفن که تو این عکس‌ها سعی کرده نشون بده. پناما، ملامپا، شفا، تافه‌ها. خلاصه هر کدومشون هم به یه چیزای خاصی معروفن. این پروازای کوچولو میبرن از بین جزایر مختلف میگردونن، ولی گرفتنشون واقعا سخته. یعنی آنلاین بخوای بگیری راهی نداره، باید ایمیل بزنی، مکاتبه کنی، صحبت کنی، هماهنگ کنی، بگی چند نفریم، طرف برگرده بگه قیمت اینه، میخوای نمیخوای، بعد تو بگی آره میخوام، بعد حالا پرداختشو بانکی انجام بدی. خیلی کلا دردسر زیاد داره. دیگه آخر راه افتادیم با همین راننده‌ای که دیروز ما رو از فرودگاه برد دنبال هتل، امروز هم از هتل آوردمون فرودگاه. با همون آقا اومدیم که دیگه یکم تور جزیره گردی داشته باشیم. اینجا هم یه سوپرمارکت وایسادیم که یکم خرید کنیم و قیمتاش هم ببینیم. این الان یه سوپرمارکت نسبتا بزرگه توی پورت ویلای وانواتو. قیمتاش کم نیست، اینا الان مثلا 6-7 دلاره. اینا کدبریه. آخه آره جنسای خارجی گرونه. Ask you question of the share story because it no be man go take glory, oh Lord. Check critic the hater, turn me to the better. Tell me stick the greater, complete it. ببینیم قیمت میواش چطوره. این کیویا الان کیلویی کیلویی $10. پشمام. اینا چی؟ پرتقالاش کیلویی 5 دلار تقریبا، دلار آمریکا دارم میگم. گوجه هاش هم حدودا کیلویی $10 آمریکاست. کلا انگار میوه گرونه اینجا. اینم من برداشتم، یه نوشیدنی فرانسویه، اینم حدوداً 11-12 دلار آمریکا شد برای این بطری. رون مرغ کیلویی $3.5-4 مرغ با استخون. این تقریباً قیمت همون قیمت آمریکا بود چیزی که دیدم. شیشلیک گوساله کیلویی حدوداً 18 تا 20 دلار آمریکا. گوشتای جای دیگه کیلویی بخوای حساب کنی همه گوشتاش بین مثلا گوشت خورشتیش مثلا کیلویی $10، گوشتای دیگه‌اش تا کیلویی مثلا $20 هم میره. تخم مرغش هم برای 12 تاییش حدوداً میشه $5 آمریکا. جالبه اینجا سوپرمارکتیه که دیگه همه محلی‌ها دارن ازش خرید میکنن و قیمتات هر چی من دیدم دقیقاً قیمتای آمریکا یا حتی یه ذره بیشتر بود. باورم نمیشه این کشور انقدر گرونه. آقا همجوری ماهی برای خودش گرفته داره دنبال خودش میبره. دوباره داریم از کنار این بازار محلی خیابانی رد میشیم. احتمالاً قیمتای ارزان‌تر رو باید از اینجاها بیای گیر بیاری. اون سوپرمارکت رو فکر کنم آدمای با کلاس میان ازش خرید میکنن. ببین از این مدل‌ها که کلی آدم پشت یه وانتی، ماشینی، چیزی ریختن همجوری دارن با هم اینور اونور میرن یا با هم یه چیزی رو حمل میکنن خیلی زیاده تو این کشور. ما تازه از استرالیا اومدیم، اونجا قوانین رانندگی سفت و سخت، همه چی تو با دوربین کنترل میکنن. چجوری نشستی، کمربند نبسته باشی، ماشین شروع میکنه بوق بوق بوق، سلیته بازی، در و داد و فلان، دیوانه بازی در میاره یه ماشین. اگه یه نفر اون عقب حتی ردیف سوم مثلا کمربندشو نبسته باشه. ما اومدیم وانواتو، ملت همجوری از سر کله هم رو ماشینا میرن بالا. خیلی تفاوت خیلی بزرگی، اصلا شوک فرهنگی شدیم یهو اینجا. Step aside for me, doing the things that I wouldn't like. No, they lied to me. We're living life and I'm feeling right. Man drowning, trying to say I'm driving. Yeah, man drowning. از اونجایی که آخرش جزیره تانا رو نرفتنی شدیم و اینجا قراره بمونیم و اون هتل دیشبمون هم دیگه امروز جا نداره، دوباره افتادیم دنبال هتل بگردیم. حالا اومدیم یه هتل چینی که قشنگ بیرونش کلا چینی نوشته، داخلش چینی نوشته، اسمش گلدن پورت هتل. مجسمه و تزییناتش و همه چیش کلا چینیه دیگه اینجا، ولی منظرش خیلی خوبه. حالا دوباره اومدیم یه ریزورت دیگه. اون هتل چینیه خیلی ارزون بود ولی خیلی هم فکستنی بود. واسه همین اتاق رو به آبم نداشت اصلا. آره باز همون اتاقای فکستنیش اگه روبروی آب بود شاید میگرفتیم، ولی هم نداشت. فقط ویوش قشنگ بود که خب اتاق ویو دارم که نداشت دیگه، گفتیم ولش کن دیگه.
حالا کجا این ریسپشنش کجاست؟ اومدیم یکی رو ببینیم این هم چه هتلی که خبره. دیروز قرار بود بیایم چک کنیم ولی ازش یادش گذشتی. رفت. آره ازش آره. گذشت. دقیقاً بغل هتل الانمونه، بغل آبم هست. باحاله. بازار محلی گذاشتن تو خود ریزورت. اسم ریزورتش هم هست ناساما. ها اینجا خیلی حس چیزو داره، انگار توی مزرعه محلی رفتی به جای ریزورت. خیلی باحاله. ببینم گل پیدا کردی. ببین چقدر اینجا قشنگه، لباسای خانمای محلی با این گلای خوشگل. Thank you. Okay, bye. بالاخره این هتل برامون جور شد. برای اتاق 2 خوابه حدوداً $280 شد شبیه به پول آمریکا. برای یه ویلای 2 خوابه رو به آب. دیگه حولمون هم ازشون قرض گرفتیم که دیگه بالاخره بریم به یه سری برنامه برسیم توی این جزیره زیبا. Loving you what I be like. 1 minute of fire, 1 minute of rain, 1 minute of pleasure, 1 minute of stressing, 1 minute of pain, yeah, yeah, yeah. We to keep them quiet, but it's heavy on the low, low. یهو پریدن. دید گرفتی؟ نه نگرفته بود. های هلو Thank you. گفتن الان چیف میاد بهتون خوش آمد میگه، 1 مرتبه پرید از پشت درختا. فریادی زد طرف کرک و پرمون ریخت. یه مش پریدم هوا. امروز اولین فعالیتمون رو با قبیله پپیو قرار آغاز بکنیم. یه دونه کالچرال شو قراره بریم. در واقع یه ویلیجی هستش که به صورت فرهنگی درست شده برای نشون دادن اینکه کلا چه جوری توی این قبایل زندگی می‌کردن و از رقصشون تا نمایشاشون رو قراره توی این ویلیج ببینیم. خیلی باحاله دیگه. یکم سبک قبایل آفریقایی رو داره که قبلا رفته بودیم. بخشی از فرهنگ بومی این جزایر ملانیزیا دقیقاً همینه که خیلی خیلی شبیه قبایل آفریقایی زندگی می‌کردن تا قبل از اینکه حالا اروپایی‌ها بیان اینجا و هنوزم خیلی جاها شبیه قبایل آفریقایی زندگی میکنن و امروز قراره یه نمونهشو ببینیم. خیلی از مردم هم انگلیسی بلدن اینجا، هم فرانسوی. اینش خیلی جالبه که همچنان انگلیس و فرانسه روی این کشور استعمار دارن. در واقع این جزیره داستان خیلی جالبی که داره اینه که همون زمانی که حالا انگلیسی اومدن استرالیا و نیوزیلند و اینا رو گرفتن، این جزیره هم که همون بغل استرالیا و نیوزیلند رو هم یه جورایی اومدن گرفتن، ولی از اون طرف فرانسه هم اومده بوده گرفته بوده. همه این اروپایی‌ها داشتن این دور و بر برای خودشون جزیره صاحب می‌شدن دیگه. اینجا رو تا آخرش هم با هم دیگه کنار نیومدن. انگلیس و فرانسه مثل یه پدر و مادری که با هم دیگه قهرن اینجا رو اداره می‌کردن و خیلی خاطر همین شرایط جالبی داره. و خیلی از مردم اینجا اجازه داشتن که خودشون تصمیم بگیرن میخوان زبان انگلیسی یاد بگیرن یا فرانسه. البته الان امروزه خیلیاشون هر دو زبانو بلدن و حتی با کارگرا توی هتل هم صحبت می‌کنیم خیلی خوب انگلیسی روون صحبت می‌کنن. هنوزه 2 تا پلیس دارن توی جزیره هاشون، هم پلیسای فرانسوی هم پلیسای انگلیسی، که پلیسای انگلیسی در واقع پلیسای کل جزیره هستن و قدرت بسیار بیشتری از فرانسوی‌ها دارن. پلیسای فرانسوی بیشتر از خود اون شهرها تکر میکنن و محافظت میکنن. خیلی جالبه که همچنان اون استعمار فرانسه و انگلیس باهاشون هست. آره حتی تو زبون الان کاملا دیده میشه دیگه. الان یکم نمونه‌هاشو شنیدین، زبونشون الان شده یه ترکیبی از اون بومی که قبلا بوده با انگلیسی و فرانسوی، ولی خب انگلیسی خیلی غالب‌تره، یعنی بیشتر کلمه‌های انگلیسی رو میشه تشخیص داد. حالا فعلا بریم این قبیله رو ببینیم. فوق‌العاده گرمه، از موهای من میتونید بفهمید چه وزی کردن و رطوبت سنگین همینجوری خیس شدیم. خیلی گرمه و خیلی منتظرم که بریم ساحل، بریم توی آب بعد از این کالچرشو. خب بریم فعلا قبیله رو ببینیم، بعداً یکم دیگه راجع به داستانای جالب این جزایر وانواتو براتون توضیح میدم. All right, hello there. Hello. How are you doing? Good, how are you? Not bad, not bad. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Anyway, friends, welcome to Vanuatu and also welcome to Pepeyo Cultural and Educational Tour. My name is Narua and I'll be your local tour guide. In the village, the problem is the language. If you misunderstood my English, please feel free to correct the language. I would like to show you some of the information out here before the boys they offer you a custom dance. And someone's gonna walk on the fire, hot rocks. After the hot rocks, and then we offer you the music there. It's the last event before we leave to go to another stop. اینجا داره توضیح میده که این برگا رو استفاده میکنن به عنوان مدیسین یا دارویی که مخصوصا وقتی که زناشون که حامله هستن و بچه رو به دنیا میارن و ضعیف میشن، اینو اینجوری میمالن رو دستشون، بعد آبشو
آبشو فشار میدن این شکلی There is آبشو Christmas. مثل میخورن. قرص آهنه. آره مثل قرص کار آهنه. قرص آهن رو میکنه. خب این برگه حتی برای کسایی هم که هدک دارن سردرد دارن خیلی عالیه. همین که اینو بو بکنن باعث میشه که سردردشون خوب بشه. خب مادرایی هم که تازه زایمان کردن باید آب این برگو بخورن که برای خونسازی بدنشون خیلی عالیه و بهشون یه انرژی خیلی خوب میده. What's the name of the leaf? What's the name of the leaf? Coleus. Coleus. Panama to block the fish. In our village, we're using the poison vine. Right, there are plenty lots of vine out there in the bush. Only certain find that it's only poison. So what we do, we just walk through the bush, we select the poison one, cut them down, get under the seawater, and then we have to heat them up with stone or smash them up with stone. Make it soft, easy for the poison juice to release from the vine. After that, push into a stick and tie the end of the stick. Right, the poison vine, it's only used when a low tide. When if it's a high tide, we can use the poison vine. So when it's a low tide, what we do, find a group of fish or a pool of fish, stand around a big circle, 50, 100 of us holding one of these. Count 1 to 3, what we do, we all sink the poison vine into water. Wait for the poison juice to release. Spread out from the water, definitely it will kill everything out there. What the poison vine does, it just only remove the oxygen out in the water, occupy the oxygen. That's why the fish, they can't breathe and they all float up in the surface of the water, just get it back. So with the poison vine, you can feed 100 to 500 people. Big ceremony like custom ceremony or wedding ceremony, but we only use twice a year. The reason why when we use every day, it will damage everything out there. So it doesn't poison the fish, it just makes them come to the surface. Yes. الان داره یاد میده که چجوری ترپ درست میکنن برای اینکه اون دشمناشون و آدمایی که دنبالشون هستن بتونن که تله بندازنش. در واقع برای انسانه، تله انسانیه. آها پاشون احتمالاً گیر میکنه اینجا بعد میاره. داره میگه که این تله‌ایه که قبلا استفاده میکردن برای اینکه دشمناشون رو بگیرن، انسانا در واقع پاش روش پا میذاشتن، ولی الان استفادهش میکنن برای گرفتن حیوانای وحشی مثل خوک وحشی که غذاشونه. میگه که وقتی که خوک میاد اون زیرش یه سری غذا براش میذارن، وقتی که میخواد غذا رو بخوره سرش میره اون تو، اینجوری روی سرش روی گردنش بسته میشه. Custom dance, we sing them by heart, even though we memorize them. So sad we know nothing about the words. So you don't know what those words Yes. mean? The custom dance that we offer you today, that is the chief custom dance that we always offering for our chief. Right today, the chief gives us permission to offer you the custom dance try to show appreciation for you guys for choosing to come to our village, helping us a lot to push back and preserve Who's the the culture. chef? Oh, is he the one that has a necklace? Yes. Oh, okay. He is the boss man in the village. What's the population of the village? In this village, right, we're just only a family. Originally, we are not from this island. We are from the southern part of Vanuatu, down south. The reason why we're here, nowadays our culture is getting too loose. It's getting smaller. Like memories in this mobile phone. We all know kids nowadays, they like to go to Facebook, internet the whole day. Rather than staying back home and their own culture. So for you guys choosing Vanuatu, it's not only for your holiday. So now it's going to walk back. Thank you. Thank you, thank you. Right, I had some cold water here. That's to put the ice. Watch this.
نشون میده که این چقدر واقعاً داغ بود که این شخص رفت روش راه رفت. آره روش آب ریخت قشنگ بخار. در واقع کسایی رو که میخوان تست کنن که برای جنگ آماده هستن یا نه میارن اینجا روی این سطح داغ باید حرکت بکنن تا آخرش راه برن تا ببینن که آیا اون شخص سزاوار بودن توی جنگ رو داره یا نه. خب الان در کنار رئیس قبیله هستیم. What's your name? Natawi. And your English name? Michael. Michael. Okay. Very nice. Thank you. And this is what's this? What's your necklace? Can Pagasi. you explain it to us? Pagasi? Oh. دندون خوک وحشیه. And how about these? Lucy. آها یه سری از چیزایی که از دریا شل میشه. چی شله؟ شل right? Same as shell? Reef. اوکی. مرجانه. مرجان دریایی خودش هم درست کرده و خانوماشون هم توی این قبیله این دامنا رو درست میکنن از حصیره. خیلی خوب بود. به به. چه باحال. از چوب بامبو پیانو درست کردن. بهش میگن بامبو پیانو. به اینم میگن بامبو پیانو، یکی از اینسترومنت های موسیقیشون. At the center there is the empty-free duty-free bottles. So blend those empty-free duty-free bottles. We're using 2 pieces of stick to blend those empty-free duty-free bottles. And the last one there, it's our traditional bush paste. So we just fill a box with 6 sides, we close 5 sides, we leave 1 side open. At the center of the box, we drill a hole, a rubber chest to a stick. The sun comes deep inside you blow with the stick. If you go harder, we know the sun gets higher. If you lower your hand, we know the sun gets lower. So now we're gonna combine everything. We're gonna give you 2 of our instrumental. If you know some of those songs, please sing along with us. If you like to dance, just dance for us. Okay. So, mira. چه قشنگ میزنه. ساعتی برقصین ها. Thank you. That was beautiful. این یکی توره که اینجاست اسمش ایرانگایه. مقصد بعدی که اومدیم محل حفاظت لاک‌پشت‌های آبیه و اینجا یه شنایی هم قراره بکنیم دیگه. لباسامون رو تو این رختکن پشت‌بان عوض کردیم. اومدیم ساحل لاک‌پشت. هم اول کاری بهمون 2 تا ایگوانای کوچولو داد، یکیش سبز روشن، یه دونه تیره خیلی هم خوشگلن. احتمالاً اینا رو می‌ذاریم تو چمدون رو میبریم. بدنشون یه حالت زبر و نرمی خاصی داره.
یکی قطعا ایگوانا نیست بابا، این نمیتونه ایگوانا باشه. قیافش رو نگاه کن. یه دونه هم داد به بالا که ناراحت نشه. هر ستاش هم سبزه. مال من خوشگل تره. مال اونا چیزه؟ نه مال منم خانومه دیگه. مال مردا راهراهی، زنا راهراهی نداره. مردا رو داد به من. دیگه مردا تو حیونا خوشگل ترن دیگه، ولی تو انسانا زنا خوشگل. چه دومی داره بچه‌ها، دوم درازشو گرفت. اوه نگاه. شاعر میگه عجب دومی عجب پایی، این همونه. نگاه پا رو نگاه کن، دومو نگاه کن. چه دومی داره چه پایی داره، مال همینه. دوم اینا هم میگیرینم. دومش تمامی نداره. ببین بیا ببین ماچ داد، یه ماچ داد و دمش کرد بابا دمش کرد. ببین این ماچ داره میکنه منو. چه نازه. اینجا هم اسمش نوشته ایگوانا. احتمالاً یه ایگوانای خیلی متفاوت از اونی که تو قاره آمریکا پیدا میشه. نیفته این چرا میبری داره. من نگرانم این بیفته. یه ماچ هم کرد چه بال پرید رو من. خودم حس میکردم بیا شما ستاتون بیان کنارم. میگه این مدل ایگوانا در اصل مال فیجی هستن، جزایر فیجی، ولی آدما آوردنشون اینجا، بعد دیگه تو طبیعت رها شدن. الان دیگه اینجا هم جزء حیوانات طبیعتشون هست دیگه، ولی کاملا فرق داره نژادش با ایگوانای آمریکای جنوبی. اینم الان یه دونه کوکونات کراب خرچنگ نارگیل با چنگاش میتونه نارگیل رو بشکنه و بخوره. تا 75 سانتی میتونه رشد کنه، ولی دیگه چون زودتر از اون غذای آدما میشه خیلی سایز از این بزرگترش رو پیدا نمی‌کنی. ولی به قیافش میخوره، خیلی خوشمزه باشه. انصافا اگه گیر بیاری من سفارش میدم. یادتون باشه خرچنگ نارگیلی. اینم از این لاک پشتای آبی که اینا 2 هفته شونه، خیلی نینی ان اینا. این خانومم راهنمامونه که داره این مسیر رو بهمون نشون میده. اینایی که اینجا میبینیم الان 1 سال و 2 ماهشونه. So one year and 2 months is still there's 1 year 10 months. 1 سال و 10 ماهشونه. اینا دیگه تقریبا آمادن که آزادشون کنن توی دریا. این لاک پشتا تا 80 سال هم میتونن عمر کنن. واسه همینی که میگم این الان هنوز نینیه. برن تو آب خیلی بزرگتر میشن. حالا این وسط ما درگیر یه بارون استوایی شدیم. بخوایم بریم تو آب این لاک پشتا رو از نزدیک ببینیم، ولی فعلا که بارون گرفته دوربین و موربین و همه چی گذاشتیم توی ماشین و فعلا با یه دونه گوشی داریم میریم که این لاک پشتا رو ببینیم و فیلم بگیریم. آره خیلی آبش خوبه، هم خوشگله، هم گرمه، هم توش لاک پشته. ولی خب اونجا تو هوایی چیز دارید، عینک داری مخصوص زیر آب می‌بینی قشنگ. آره زیر آب نمی‌بینی. آره میتونیم فیلم بگیریم بعدم ببینیم. خیلی وایبشون خیلی حال میکنن. آره floating around یا داره پرواز میکنه. اومدیم مقصد بعدی بلو لگون. اینجا هایلایت جاذبه‌های طبیعی این جزیره پورت ویلاست. اینجا هم ورودی بلو لگون به 3 زبون نوشته. آل ویلکام انگلیسی، بینونو اتو فرانسویشو قطعا اشتباه تلفظ کردم ولی فرانسوی، و ویلکام میبینی این زبون خودشون ویلکامش همون ویلکامه، فقط یه جور دیگه مینویسن. خیلی بالا این خرچنگاش، ببین چقدر مشکوک راه میرن. آره خیلی مشکوک راه میرن، بعد میترسن از ما کلی. البته شکاکن، یعنی کلا طرف داره با شک کامل راه میره. میدوه سری تا بری نزدیک فرار میکنن. اینجا چیزام داری کلیپ جامپینگ، از اون بالا هم میتونی بپری. اینم از لگون آبی پورت ویلا.
اینجا قشنگ آدم یاد سنوتاهای مکزیک میندازه. حسین رفتش بالا که دیگه با یه کلیف جامپینگ خفن بیاد پایین. برو بریم. علی بالا برای اولین بار میخواد کلیف جامپینگ کنه، تا حالا نکرده. امیدوارم بتونه. معمولا اولش سخته. آره دیگه، آخه خیلی معمولا کسی که اولین بارشه یکم سخت میشه دیگه. خیلی کوتاهه. برو، من 11 متریشو پریدم. این چیزی نیست. این 4 یا 5 متره. نگاه نکن، فقط برو. فقط برو صاف بیا پایین. آفرین. باریکلا. عالی بود. باریکلا. سخت نبود که، خیلی هم خوب بود. دیدی؟ آبش هم سرد و گرم میشه برید. آره دیگه، دقیقاً مثل چشمه آب گرم که از زیر یه سری جاها همینجوری آب انگار داره از زیر زمین میاد، آب گرم. اینجا سنوته آب شوره. خیلی شبیه سنوته‌های طولومه. بریم تنها. بریم. تو کجا رفتی؟ سری اول من رفتم اینجا فرود اومدم، حالا رفتم اون فرود اومدم. آره چقدر متفاوت فرود اومدم. الان حسین رو داریم که رفت از اون بالا هم بپره، ببینیم چه میکنه. ببین با یه دستت بالایی بگی، با یه دست نات پایینی، بعد پات هم بذار، بقیه‌اش هم بگی لای پات. آره تا رسید. والا رفت یه دور دیگه با صدای تارزان بره، حسودی کرد به کار حسین. خوب در بیاری یا صدا رو. اینجوری. آه چه وحشتناک. خیلی وحشتناک بود صدا. افتضاح بود صدای تارزانه. حتی منم خوب در نیاوردم. من از همه تو بهتر در میارم. خیلی بد بود صدا. نیکا کجا رفتی؟ نمیدونم، فکر کنم میشه. نیکا اونجا با درخت درگیر شده. عزیزم داری چی کار میکنی؟ خوب رفت ولی. برو. چی شد؟ حتی بالاییه رو بگیرم کلن ول شد. مقصد بعدیمون یه دونه آبشاره، یکی هم همه چیز انچنس. اینجا هم نفری حدوداً $12 آمریکا شد ورودیمون. جاهای قبلی هم همش همین هولوش شد، بین 12 تا $20 آمریکا ورودی هر کدوم از این فعالیتایی که رفتیم به ازای هر نفر. خیلی مسیرش قشنگه. حالا بعد یه تیکه پیاده راه بریم برسیم به آبشار. خیلی کیف کردم تا الان تو این جزیره. خیلی داره طبیعتش بکره قشنگ. دمای آب عالیه. آره.
ببین با این بارونه چه چیزی شد این دریاچه جلوی آبشار. اوه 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 الان دوربینم به چخ میره. یعنی هی بارون میگیره 2-3 دقیقه بارون میاد بعد قطع میشه تا یه 20 دقیقه نیم ساعت دوباره بارون میگیره، بعضی وقتا شدید بعضی وقتا آروم، ولی تا الان که هر سری بیشتر از 5 دقیقه بارون نیومده. ببینیم این دفعه چی میشه. حتی یه بارش هم 10 دقیقه اومد، 20 دقیقه، یه بارش هم 20 دقیقه، حالا چون بالاه دیگه 20 دقیقه. برو چطور بود؟ واو حرفه‌ای بود. اوکی دیگه بعد روش کم کنی دیگه. برو. این که خیلی کمه. Go for it. How was it? بپر. اینم حسین بود. That's good. آبش قشنگ شیرین و تازه، بارونم داره میاد، فوق‌العاده است. وای چه خوبه که بارون میاد. واقعا باحال. خیلی باصفاست. بهترین اتفاق این بود که یه همچین بارون خفنی داره میاد، بعد یه همچین جایی هم بود که یه همچین سقفی هم بود که وسایلمون رو با خیال راحت بذاریم زیرش. نه الان اگه وسایلمون انقدر جاش امن نبود از این بارون انقدر لذت نمیبردیم. بارون زیاد مشخص نیست تو این ویدیو، ولی حسین وایساده اونجا داره از این بارون حسابی لذت میبره. آره یعنی من عاشق این هوا، اما بارون توی هوای استوایی که اصلا سردت نشه و همینجوری لذت ببری از بارون. حالا من و نیکا قراره همین الان بریم بپریم تو. نه با گوشی دادم گوشی نیکا. با گوشی تو که الان زیر بارون بود کلا. نیکس ادعابه ولی خب نمیخوایم ریسک بکنیم بندازیمش تو آب. خب این دفعه بالا داره تو این بارون شدید میده که بپره. برو ببینم چه میکنی. بزن بره. چقدر بد افتاد. وای خیلی خوبه. فقط دارم عشق میکنم. و اینک بازیکن سوم حسین وارد مرحله پرش از طناب میشه. 1 2 3 برو. خیلی خوب پرید. باریکلا به این بازیکن و اون بازیکن فلج ما که خیلی بد پرید و نقص افتاد. برو یه بار دیگه میخواد بپره و یه جای دیگه شو فلج کنه. برو ببینیم این دفعه کجا چخ میره. و این دفعه خوب پرید. اینجا میشستیم لب آبشار با بچه ها، نمیدونم دارن چی میگیرم ولی ایشالا خوب میگیره. چه منظره‌ای، چه حسی. اینجا رو ببین وای. محمد علی‌اسلامی دو تنها کسایی بودن خارج از آفریقا که شیاپور خوابی میشه. خیلی برای این قضیه جالبه، چون همه جای دیگه دنیا تغییر چهره دادن، تغییر رنگ دادن، سفید شدن، نمیدونم شبیه ایرانی‌ها شدن، شبیه چینی‌ها شدن، همه تغییر شده جان. ولی اینجا شبیه آفریقایی‌ها میزن و تنها جای دیگه که در بحث بزرگ خواهد این مورد نمیده.
صحبت کردنشون هم یه ذره شبیه آفریقایی‌ها برای من. غریبه نمیدونم چه تو ربطی به هم ندارن ولی طرز بالا پایین رفتن میوزیکالیتی حرف زدن آره خیلی شبیه حرف زدن آفریقایی‌هاست. حالا آره خب ربطی هم با آفریقایی‌ها نداره. آره دیگه 70,000 سال جدا شده از این نبیدی آره. اصلا خودشون هستن. نگونه که 70,000 سالی که زبونی داشتن. اومده اینجا یه جزء فقه و یه سنجو بابی هم ولی جای دیگه دنیا زبونه شدید بیشتر از در آنها. آره دیگه شاید تبریک کرد. حالا باید بریم درسته یا نه. خب حسین افتاد پایین. نیکا هم داره میره دنبالش. آره یه ذره برو جلو که به صخره نگیری. خب من نمیرم چون من صاحب دوربینم. و از همین بالا پریدیم توی آب. از بالای آبشار خیلی کیف داد. فوق‌العاده بود. بالا رو می‌بینیم در حال مدیتیشن. یک عدد صخره گنده رفته لای پایش. ببین این بچه‌ها اینجا کلی ماهی گرفتن. بیا اینا این بچه‌ها ماهی گرفتن. باریکلا. خیلی خوبه. آخه بانمکن اینا چقدر. اینا داشتن کلی اینجا اسنورکل می‌کردن. گفتیم مالی چی می‌گردی؟ گفت داریم ماهی شکار می‌کنیم. واسه ماهیاشون هم دیدیم. جالبه اینجا یه بیزینس خانوادگیه. بای بای. Thank you. دیگه هر روز میرن همونجا ماهی میگیرن میارن همونجا میپزن تازه میخورن. خیلی باله. بای بای. Thank you. چقدر آدمای مهربون و خیلی خوشروان همه. خیلی خوشروان. من اینجا خیلی خوب فیت میشم چون من همیشه در حال لبخند زدنم. اینا هم همیشه در حال لبخند زدنم. عالیه. در زمین آبشار بسیار باصفایی که الان توش بودیم اسمش راروا فالز بود. اونقدری توی لیست جاذبه‌های اصلی این جزیره نبود ولی برای ما واقعا یکی از بهترینا بود. یه جورایی شاید به خاطر همین که تو لیست نمیاد کل جا رو انگار برای خودمون داشتیم به اضافه حالا یه خانواده دیگه که اومده بودن. خیلی بکر بود و دستم خورده بود و واقعا باصفا و باحال بود. دیگه برگشتیم هتلمون ساعت 5 خورده‌ای 5 و نیم اینا الان. کلا تو این جزیره همونطور که قبلا گفتیم همه چیز خیلی آرومه و همه چی هم ساعت 5 دیگه تموم میشه. 5 به بعد دیگه فعالیت ریلکسی توی هتله. اومدیم هتلمون که بقیه روزو توی این فضای زیبا ریلکس کنیم. Thank you very much. اینجا یه دونه آپارتمان 2 خوابه گرفتیم تو این هتل. بریم ببینیم چه شکلیه. میگم بچه‌ها ما اینجا الان کلاردشت. الان با کلاس کلاردشت شدن. که آره دیگه کلاردشت با کلاسه. آه قشنگ و شیکو پیکو. اول می‌خواستیم بریم محمود آباد بعد بسیار عالی. چه آپگریدی شدیم نسبت به دیشب. این چراغا رو بزنیم اینجا دستکشه. لاندری هم داره شما که تو کف لاندری. این اتاق من و نیکا. اینم اتاق والا.
ایول عالیه. فوق‌العاده است. این خیلی از نظر قیمتی به صرفه تر از اونیه که تازه ویو رو بیا ببین. اونی که دیروز گرفتیم تازه اگه قیمت 3 نفرش میشد $300 استرالیا شبی، اینجا میشه 400. یعنی خیلی تفاوت داره. بعد اوشن ویویم اصلا. نزدیک آب بود ولی ویو نداشت. چقدر خوبه اینجا. بعد نوعه خیلی ترتمیزتر و جدیدتر هم هستش در نسبت هتلش. نگاه کن جیم هم داره اینجا. Gym is open for our in-house guests. بیا این هم جیممونه. چقدر باحال. روش هم کاور داره که قشنگ اگه بارون اومد بتونی به ورزشت ادامه بدی. قشنگ حکم صنایع هات یوگا داره، چون قشنگ اینجا با این رطوبت و حرارت ورزش میکنی، عرق میریزی. آره دیهایدریت میشی. بوی چیز هم میاد، بوی سوناها هم میاد. نه بوی اوکالیپتوس اومدی. بوی اوکالیپتوس هم میاد. ورزشش هم میکنی. سلام. چقدر فازش قشنگه. آره. چیرز. اینجا برای ما دیگه کاملا تبدیل به مکزیک شد. یه سری تاکو گرفتیم. من 3 تا تاکوی بیف گرفتم از انواع مختلف با یه دونه تاکوی میگو. لیکا هم 2 تا تاکوی میگو گرفت و یه دونه ماهی، یه دونه گل کلم سوخاری گرفتیم برای پیش غذا و آبجون به فاک رفت. خب منم برگره به خاطر اینکه این آیلند خیلی گوشت کیفیت خیلی بالایی داره. من حتما می‌خواستم امتحان کنم. گوشت گاوش خیلی کیفیتش بالاست که صادر میکنن به خیلی جا. من گفتم حتما امتحان کنم قبل از اینکه بریم واسه. ما هم امتحان میکنیم قبل از اینکه بریم، ولی والا زودتر امتحان میکنیم. بذار ببینیم چطوره. بذار با این ماشینه که الان رفت من و والا اومدیم اینجا. خوبن اینا. ما اصلا بغل خیابون وایسادی بودیم چون هیچ راهی نداشتیم که برگردیم تو شهر. ریسپشن هتلمون هم بسته بود، رفته بودن. بعد این ماشین داشت رد میشد، حسین بهشون دست تکون داد، یارو وایساد و بعد خیلی دوستانه ما رو برداشت گفت بیاین با ما و آورد ما رو تا اینجا. الان اومدیم پیکینی بار، یه جاییه که همه میان و دور همن. امروز هم جمعه است، گفتیم بیایم ببینیم که خود اینجایی‌ها و توریستا کار میکنن جمعه شبا. بریم. آره واقعا تجربه باحالی بود سوار شدن این ماشین و اومدن تا اینجا، چون که اینجا نه اوبر داره نه اپ دیگه‌ای داره برای گرفتن ماشین. تنها راهش اینه که مثلا هتلت زنگ بزنه برای تاکسی یا اینکه دیگه یه همچین حالت دیگه تو خیابون شانست بخوره 2 تا آدم مهربون سوارت کنن بیارنت برسونت مقصد. خب کرایه بهشون دادیم ولی حتی اصلا نگفت چقدر، گفت هر چی دوست داری بده. هیچی نمیدادیدم واقعا هیچی نمیداد. اصلا طرف حرفی هم نمیزد، ما خودمون خواستیم بهش. آره خیلی بعد کلی با هم حرف زدیم تو راه در مورد کاوا، کلی برامون توضیح داد. کاوا نوشیدنی خیلی محلی اینجاست، یه چیزیه مثل الکل بدون مستی. ریلکسینگشو داره ولی مستینگشو نداره، مخصوص این جزایر پاسیفیک. حالا فردا قراره امتحان کنیم ببینیم چجوریه. اینم از پیکینی بار که آخر هفته‌های پورت ویلای وانواتو اینجا یه همچین خبریه. راستی نیکا هم با همون نیومد چون دیگه خسته بود خوابش میومد، ولی دیگه منو بالا گفتیم جمعه شب اینجا رو از دست ندیم. گفتیم ببینیم اینجا آیدی چک میکنن یا نمیکنن. ما اومدیم مهمونی. بفرمایید تو. چه باحاله. بالاخره از استرالیا خارج شدیم، یه جا دارن فوتبال پخش میکنن. بازی منطقی و محبوب دنیا. اینجا من و والا اومدیم با کلی محلی نشستیم داریم همینجوری گپ میزنیم. Hi. Nice to meet you all. Say something about yourself. My name is John. I'm from Vanuatu. It's a pleasure to meet you guys. Thank you. Thank you so much. Appreciating meeting both of you. I give them a nickname, Mr. Ocean and Follow Disciples of Jesus, and here it is. Nice to meet you. Appreciate seeing you guys. Thanks. My name is Winnie Tofo. Thanks to meet you all. Hi, I'm Lina. Nice to meet you. My name is Sondre. Nice to meet you. Thank you.
Thank you so much. خیلی باحالن محلیای اینجا، یعنی الان ما نشستیم با این باشون گپ میزنیم، حسابی داریم حال میکنیم. اصلا خیلی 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 دوست دارن. اصلا انگار ما رو از قبل میشناسن. با هر کی اومد اینجا حرف میزنیم میگه بیا بشین پیش ما، صندلیو بگیر. بعد خودشون تعریف میکنن از زندگی و اینجا دوستاشون و همه چی. خیلی آدمای خونگرمیان. یعنی چرا بگم از جایی که با هم دیگه رفتیم این واقعا خونگرمترین آدمایی که من دیدم. همه جا آدمای خیلی محترم و مهربون زیاد داره، ولی تو مثلا جایی نرفتم که شب بیای تو کلابی اینجوری و مردم بگن نه بی بیشین با ما هنگ اوت بکن، با ما چیز بکنیم بپریم، بیا درینک مثلا اینم یه درینک برات بشین مثلا تعریف کن از خود فلان از این حرفا. مثلا خیلی خیلی گرمن. آره واقعا خیلی موافقم. واقعا کیف کردیم با مردم اینجا. Thank you so much. Thank you. Cheers. اگه محلی شده الان دوباره یه بارون شدید گرفت اینجا، همینجوری بارونای میاد و قطع میشه. خیلی جالبه هوای اینجا، اصلا یه چیز دیگه است. 2 دقیقه یهو بارون شدید میاد بعد قطع میشه کامل. این آهنگی هم که الان داره پخش میشه رفیقمون برامون توضیح داد که در مورد رابطه عاطفی بین آدمای بین 2 تا جزیره مختلفه. یعنی چون که وانواتو بالای 80 تا جزیره داره، بعد خب خیلی وقتا از با یه جزیره دیگه وارد رابطه میشن. بعد این آهنگ در مورد همین قضیه است. من میگن اوشن. say it again. اوشن. حسین اوشن، منم جیزس، منم عیسی. خب اینجا تمام وجود ما خیسه الان، چون همینجوری داره بارون میاد. ما داریم تو بارون اتاقمون رو پیدا میکنیم. ولی چه شب خوبی بود حسین. خیلی باحال بود. خیلی لذت بردیم. اصلا تلفیق با محلی‌ها، لوکال ایمرژن به انگلیسی، اصلا در این حد من تجربه نکرده بودم. منم نداشتم تا حالا. واقعا فکر می‌کنم یکی از مهربون ترین آدمایی هستن که من تا حالا دیدم، مخصوصا تو زندگی شخصیشون. یعنی خیلی جاها مردم محترمن، اینا تو زندگی شخصیشون ما رو وارد میکنن، شما رو از خانواده خودشون میدونن. آره. و الان موقع اومدن خونه چه بارونی داره میاد. دوش گرفت. اتاقمون همینه. فقط درش رو پیدا کنیم بریم بالا. بکنم رد شدیم. ای وای من. ببین ما خیس شدیم. اومدنی تو تاکسی 2 تا آقایی بودن که ما راه برای ما رو بردن خونه. که در واقع تاکسی بودن. نکته جالبش این بود که به طرف 2000 تا پول خودشونو دادم که تقریبا میشه 16 دلار. طرف 500 تایی که قرار بود پس بده رو پس نداد. بعد بهش گفتم آقا صحبت کرده بودیم 1500 تا. خیلی مظلومانه 500 تا رو پس داد و اینا. گفت بفرما. بعدش یه بطری کاوا داشتش اونجا که مثلا شاید نزدیک نصفش پر بود، شاید نزدیک 1/3. گفت کاوا می‌خواید؟ و ما گفتیم خب آخه کاوا نخوردیم تا الان، یکی از چیزای تو لیستمون بوده. یه ذره هم دیگه نگاه کردیم گفتیم این سالمه نیست. بعد دیگه گفتیم بخوریم جهنم دیگه، اکسپریانس دیگه. بعد شروع کردیم خوردن. من یه ذره خودم گفت نه بعد تو تا نصف اون مقداری که مونده بخوری. یعنی مثلا قشنگ شاید مثلا 20 قلوب بعد میرفتیم بالا. شروع کردیم رفتن بالا. بعد دادم حسین خورد، بعد حسین داد دوباره به من خوردم. یارو داشت تعریف میکرد از کاوا که اینجا میتونیم بگیریم فلان. انگار مثلا ما اومدیم خونه‌شون، یعنی انگار داره مثلا مهمونی بود دیگه. برامون مزه میداد، بفرما چیپس
جوس بفرما، آب نبات، همینجوری دیگه از همون پذیرایی کرد همونجا. قشنگ از تاکسی تبدیل شد به مثلا خونه ای طرف. حالا این باید کار کنه، مسافر برداره، ولی اصلا این خیالش نبود. اصلا رفته بود تو مود پذیرایی از ما و مهمون نوازی و اینا. کاوا رو که داد ما تموم کردیم کاوای بیچاره رو و گفتیم خب میخوای چیکار کنی؟ خودت کاوا نمیخوای؟ گفت فرودگاه یه جایی هست 24 ساعت هست، من الان میرم اونجا بقیه کاوامو میگیرم. بعد شروع کرد آره پفک دادن به ما و گفت آب نبات مزه میخوای فلان. ما دیگه خجالت کشیدیم دیگه اون مزه ها رو بخوریم، ولی مثلا یه ذره چیپس و پفک خوردیم که مزه‌ش هم حس نکردیم. آره. چون کاوا کلا زبونو کلا بی‌حس میکنه، لب و زبونو کلا سر میکنه. بعد دیگه آخرش هم 500 تا رو بهش پس دادم، گفتم بفرمایید اینم انعامت، حالا که انقدر باحالیه. اصلا کلا میگم ما میگیم که اینجا جای نایسیه، اینجا چقدر طبیعتش قشنگه، آدماش خوبن، ولی به این نتیجه رسیدم که کلا با وجود اینکه آدمای خیلی محترم و مهمون نواز جاهای دیگه وجود داره، اینا واقعا میارن تو زندگی شخصیشون تو رو یه جوری باهات برخورد میکنن و یه حسی دارن نسبت به تو که دیگه از خانواده‌ای. آره. حتی تو همین بارم که ما رفته بودیم با هر کی صحبت می‌کردیم میگفتیم که به نظر میاد که ما تنها غریبه هاییم اینجا. بعد میگفتن نه شما غریبه نیستین، شما هم الان دیگه بخشی از مایید. واقعا این حرف نبود، این واقعا حسی بود که به ما میدادن و حسی بود که خودشون میکردن. تو یه قسمتی از خانواده‌شون میشی، اصلا کلا بقیه زندگی دیگه مطرح نیست، شما مطرحی و اینی که از شما پذیرایی بکنن. اینو ما چندین بار حس کردیم امشب. واقعا احساس میکنم که اگر میخواین از دغدغه‌های زندگی دور بشین و یه جایی برین که کلا از فکرها و دردسرهای گذشته دور باشین و از استرس آینده هم دور باشین، کاملا بتونین توی زمان حال زندگی بکنین، باید بیاین اینجا. یعنی تنها جایی که من تا حالا رفتم که کاملا این حس رو بهتون میده، تنها نمیمونی، با خود لوکالا انگار یکی از خودشون میشی و نمیدونی چه کسی دیگه توریسته که لوکالشون همه با هم میکسن، یه تجربه ای دارن همه. خیلی خیلی جالب بودش. من قبل از رفتن بلند شدم به حسین گفتم که این کجاست ما رو آوردی؟ آره من داشتم خودم فکر میکردم که عجب کاری کردم اومدم اینجا. ما دیشب رفتیم یه جایی با بدون کولر و یه اتاق 2 نفره بود با یه تخت بچه که من تخت بچه خوابیدم. بعد نصف شب حسین بیچاره بلند شده بود بره دستشویی، پاش خورد به دست من که دستش اینجوری آویزون بود، اینجوری خوابیده بود. بعدم اینجوری پام خورد به دستش. یه لغتی به من زد، البته چیز نداشتش، اینتنشن بدی نداشتش، دستش خورد. من از جام پریدم، فکر کردم گرازی چیزی اومده تو اتاقمون. من دیگه موی پاشو حس کردم رو دستم، هنوز یادمه. گفتم یه چیز پشمالو اومده تو اتاقمون زده به دست من و رفته. بعد من بلند شدم دیدم یه چیزی اومد تو صورتم که بعد حسین بود بیچاره داشتش میگفتش که آقا بگم که اصلا یه داستانی شدش، اون یه تراماتیزیشنی جالبی بود برای من اون لحظه. اونجا بالا با خودش گفت ای بابا اینجا دیگه کجاست، چه وضعیه. بعد الان تازه فهمیده که اینجا کجاست. حسین خیلی زحمت میکشه که این مسافرت‌ها رو امکان پذیر بکنه. یعنی میشه چندین ماه وقت میذاره در کنار کار گوگلش که با همه این کشورها تماس بگیره، با کاستومزشون تماس بگیره، آژانس‌های مسافرتی تماس بگیره، با خیلی از افرادی که اینجا هستن، از ایرلاین‌ها گرفته تا تورینگ کمپانی‌ها، این یه مسافرت خوبی باشه. ولی برای اینجا وقت نشد دیگه. یعنی انقدر که کشورهای مختلف تو برنامه بود که اینجا خیلی پیچیده بود کلا. هیچی رو آنلاین نمیتونستی بکنی، نه هتل، نه پرواز، نه هیچی، نه تور، کلا همه چی دوره همیه. یعنی همینجوری باید بیای مثلا باشون تماس بگیری، ایمیل بزنی، بگی که من میخوام فلان چیزو رزرو کنم. بخوای همچین وقتی بذاری، وقتی داری این همه کشور مختلف میری، واقعا دیگه جور در نمیاد. به خاطر همین اینجا رو گفتم دیگه اوکی، این یه کشوری بزن بریم همونجا ببینیم چی میشه، فعل بداهه بریم جلو. یکی از نتایجش این بود که نتونستیم جزیره تانا رو بریم به خاطر اینکه باید ایمیل میزدی به ایرلاینش، از قبل رزرو میکردی، چند بار باید هی مکاتبه کنی تا بتونی پروازت رو جور کنی. یکی دیگه از نتایج مثبتش این بود که ما
دیگه اینجا موندیم، رفتیم کلی تجربه محلی واقعی داشتیم، مخصوصا امشب. یعنی این تلاشه رو کرد. متاسفانه این مسافرت من خیلی نتونستم کمک کنم به برنامه‌ریزیش، چون که داشتم به شدت کار میکردم که بتونم تایم آف رو بگیرم و با وجود اینکه این همه زحمت کشید، خب خیلی چیزا رو هوا بود و ما اینجا با میمدیم تصمیم گرفتیم و وقتی رسیدیم من گفتم عجب کاری کردم اومدم اینجا، یه جایی یه خونه بدون کولر توی شهر اینجوری بدون امکانات. تازه از استرالیا اومدیم که دیگه همه چی فراهم، اوبر هستش مثل اسنپ که تو ایران هستش، همه جا میتونی بری. اینجا هیچی نیست. ما موقع رفتن باید میرفتیم یکی رو پیدا میکردیم که راه به ما بده، همونجوری که گفتیم که ما رو ببره تو شهر. و من پیش خودم گفتم عجب غلطی کردم اونجا اومدم اینجا، کاش که برمیگشتم استرالیا میموندم یه کاری میکردم به جز این. ولی الان که به این فکر میکنم بدون ایگزاجریشن خیلی خوشحالم که اومدم. یعنی یه شهر، یه کشور واقعا منحصر به فرده با آدمایی که یه جای دیگه پیدا نمیشن، شباهت ندارن اونقدری که فکر میکنی. آدمای دیگه خیلی آدمای مهربون و مهمون نوازی هستن، ولی اینا یه لول دیگه اینا. واقعا حس میکنی که خودشون تو رو یه قسمتی از خانواده خودشون میکنن و همین به نظرم باعث میشه که ارزش اومدن داشته باشه و ارزش بودن با آدمایی که اینجا هستن رو واقعا حس بکنی. یه تجربه واقعا منحصر به فرد به نظر من. قبل از این بیشترین جایی که یه همچین حسی داشتم تو تاجیکستان بود. بعد دیگه الان این واقعا رقیب تاجیکستانه به نظر من. حالا یه چیزایش از یه جنبه‌هایی میتونه حتی تاجیکستانم شکست بده، از یه جنبه‌های دیگه اینا، یعنی یه جورایی با هم دیگه رقیبن. ولی خب از لحاظ اینکه واقعا تو رو ببرن توی خانواده خودشون و تو رو بخشی از خودشون بدونن، واقعا بدون اغراق، یعنی بدون اینکه بخوان تعارفی، نه اصلا ادا و تعارفی وجود نداره. میگن که تو با مایی، با هر کی میخوای وارد صحبت بشو، با هر کی میخوای بگو بخند، که برای ما سخته چون احساس میکنیم که داریم تو اون فضای شخصی طرف میریم، ممکنه برخورد خیلی خوبی نداشته باشه، ولی واقعا همه آدمایی که باشون ارتباط برقرار کردیم امشب انگار خانواده بودن، انگار از قبل میشناختنمون. ولی احساس میکنم که برای روح و روان آدم خیلی تاثیر مثبتی داره که بیاد یه همچین جایی که اینقدر میتونی حتی تنهایی بیای احساس بکنی که یکی از خیلی راحت اصلا بری بخشی از جمع بشی. خیلی جالب. تازه فردا هم کلی برنامه داریم، مثلا بعد از این تجربه خیلی هیجان داریم برای برنامه فردامون. بریم تا فردا. امروز دیگه صبح اومدیم برای صبحونه توی هتل جدیدی که هستیم. صبحونه‌ش هم حتی از اون قبل بهتره، حداقل تخم مرغ و اگ بندیکت و املت و همه چی داره. و دیگه صبحونه حالا یکم دیرتر رسید، غذایمون دیرتر میرسه. حالا صبحونه رو میزنیم و بعد دوباره میریم که این جزیره رو ببینیم. حیف شد که این آتش فشان جور نشد، ولی دیگه به جاش کلی تونستیم از جاهای دیدنی خود جزیره لذت ببریم. رفت تو لیستمون با کلی چیزای دیگه. ان شاءالله یه پارت 2 باشه در آینده که برگردیم کلی کارهای جدیدی که یاد گرفتیم پیدا کردیم و انجام بدیم. سری بعد واقعا اینجا 83 تا جزیره داره و الان که دیگه بیشتر با این کشور آشنا شدم فکر کنم باید واقعا یه دور برگردیم کلی جزیره دیگه هم ببینیم. ولی من که واقعا ناراضی نیستم از اینکه نشد اون آتش فشان رو بریم، به خاطر اینکه قشنگ تونستیم با حوصله و سر فرصت با مردم ارتباط برقرار کنیم و خیلی چسبید. واقعا صبحونه رو بزنیم و بریم برای ادامه سفر. کلکا بدون منم که رفتن اشغال شب. من ترجیح دادم بخوابم استراحت کنم. من 10 ساعت خوابیدم. قشنگ یه دل سیر از این کم خوابیای گذشتم درآوردم. گوش بشه به تنه. 10 ساعت خوابیدم. Thank you.
واقعا هتلمون خیلی جاش باحاله، یعنی آدم قشنگ میتونه بیاد کل مسافرتش رو اینجا بگذرونه. حالا مثلا بعضی شبا بره یکم بیرون رستوران بری تنوع، ولی کامل امکاناتش. جالبیش هم اینجاست که کاملا همینجوری بدون برنامه اومدیم و گشتیم و بالاخره اینجا رو پیدا کردیم. راستی در مورد این آتش فشانه هم که حالا نشد بریم، خواستم یه توضیح کوتاهی بدم. این آتش فشانه دلیلی که انقدر اینجا جاذبه برجسته‌ایه اینه که میگن قابل دسترس ترین آتش فشان فعال دنیاست. یعنی از بین آتش فشان‌های فعال که همیشه هم فعالن، این یکی رو خیلی راحت از مسیر جاده‌ای و یکم پیاده روی میشه بهش رسید و نمونهش وجود نداره تو دنیا که انقدر راحت و مطمئن بتونی بری آتش فشان فعال و انفجار و فوران رو ببینی. حالا ان شاءالله تو سفرهای بعدی اگه دوباره گذارمون افتاد اینجا میریم اونم ببینیم. خب بالاخره امروز هم زدیم بیرون. امروز با یه راننده جدید اومدیم. راننده دیروزمون اصلا پیداش نشد امروز. امیدوارم حالش خوب باشه. نمیدونم چی شد ولی حالا ما یکی دیگه رو مجبور شدیم بگیریم. اول از همه اومدیم یه جایی که کاوا درست میکنن. نایس. We can drink. نگاه کن چه جالبه. قشنگ ریشه یه درخت خود ریشه رو برمیدارن تبدیل میکنن به نوشیدنی. Chop into pieces and then clean it up and then wash and then get into the machine and grind it up, get little pieces and then mix with water and squeeze until the water turns into like cover juice and then we serve it. We serve it, remove the starch from it, so only juice. So when the juice is ready, that's when we drink. How many kava drinks does this make? How many people can have this? Oh, more than 20, 30, 40 people. 40 people. So I have lots yet back there. So this is not enough. I have to do more. Many of these. Maybe 5 of these again. And this is a kava bar you serve right here? This is my kava bar. I serve here. Oh wow. I serve people here. Very nice. I hope we can come back later and come back later. drink. Thank you. Come back later for a sale later in the afternoon. What's your name? Hendrix. Nice to meet you. Nice to meet you too. I'm Vala. Nice to meet you. I'm Hussein. Nice to meet you. امروز اول از همه اومدیم توی این مارکت یه توقف کردیم. یه ذره هم کلا امروز شهر شلوغ‌تره. یه دونه کشتی کروز امروز اومده توی این شهر، به خاطر همین کلا یه سری جنب و جوش بیشتر است. مثلا ما 2 روز پیشم اومدیم از کنار این بازار میوه تره بارش که این بغل رد شدیم، ولی این بازاری که اینجا هست رو بنا نکرده بودن. این الان به خاطر اینکه توریستا امروز ریختن این بازار رو هم گذاشتن. ولی لامصب انقدر گرمه که فکر کنم توریستا هم خیلی تمایلی ندارن بیان تو این بازار زیاد راه برن. جلوی شیراز هم هستی تو فری شیراز. یعنی آتیش میباره از آسمون. اینا اون کشتی کروزیه که امروز اومده وانواتو. اینم یه سری از مسافراشن که الان اومدن این بندره که برن یه دونه تور قایق. این برم که همین بازاریه که میبینیم کلی از توریستا از کشتی پا شدن اومدن اینجا. البته خب توری که بیشتر میرن از سمت کشتی کروز معمولا سمت همون بلو لگون و اینا که ما دیروز رفتیم میرن توریستا. همونطور که توی سفر آلاسکای ما دیدین وقتی کشتی کروز میره یه جا کلی گزینه‌های مختلف هست. حالا یه سریاشون تصمیم میگیرن بیان شهر و مارکت رو بگردن، یه سری‌ها میرن سمت اون آبشارا و دریاچه ها و لگون و اینجور چیزا. دیدی کشتی کروزو؟ آره. احتمالاً دیگه الان همینجوری اینجا شلوغ میشه. آره، خیلی لامصب گرمه. صحنه جذابیه. تمام لوکالا نشستن زیر این درخت قشنگ رو به این اقیانوس زیبا. خیلی خوبه. اون برای آبم نگاه کن، از این هتل‌های روی آبیه، از این مدل ویلاهای روی آب که نیکا خیلی دوست دارم اینجا داره. ولی خب اون برای خودش یه جزیره دیگه است، رفت و برگشتش یه ذره وقت تلفی زیاد داره، واسه ما اونو در نظر نگرفتیم واسه این سفر. این دفعه یکم اومدیم جلوتر، اومدیم تو این بازار تره‌بار خیلی محلی ترشون توقف کردیم. بیا نارگیل بگیریم، از اینا باید بگیریم. 150 داره.
party, I feel run, giddy, run, giddy when I pull up on you. Yeah, I mean, I feel act when I see you blushing, yeah, you put me on. Yeah, girl, I want, girl, I want, girl, I like you, so me want, girl, I want, girl, I want. حالا مقصد بعدیمون امروز آبشار مله هست دیگه. این میشه گفتش که هایلایت جزیره است. والا میگه هایلایت جزیره است طبق چت جی پی تی، ولی قطعا یکی از جذابترین طبیعت‌های این جزیره پورت ویلا رو داره. گلا رو ببین، گلای تروپیکال، به به، فوق‌العاده زیباست. همینجوری تو راهمونم کلی از این گلا دیدیم. بیشتر از همه اینجا منو یاد کاستاریکا میندازه. ضمن این یکی فعالیت از همش گرونتر بود، چون فقط برای اینکه وارد این محوطه بشی بعد نفری 1500 تا پول خودشونو بدی، تقریبا 13-14 دلار آمریکا، و جدا از اون بعد نفری 2000 تا هم بدی که بری بالا بغل آبشار که اونم باز میشه 17-18 دلار آمریکا روش. تقریبا نفری 30-31 دلار بعد بدی که پیاده شدیم که فقط بیایم و این آبشار رو ببینیم. و به نسبت درآمدهای خودشون خیلی این قیمت زیادیه. خب اینم از آبشار مله. برگردیم بریم برنامه بعد. حالا برگردیم بریم. روپ هم داره بالا. طلا تارزان. این نقطه‌های قرمز رو باید دنبال کنیم. پس درسته. نه اینم یه دونه علامت قرمز دیگه. اینم یه فلشی که زدن با امکانات عالی بهمون بگن کدوم بری بریم. $100 اون به اون اسپری اون داره میره. باهاش اسپری بخرید. روی درخت علامت بذارید. نه یه بار دیگه اینجا زده. امکانات واقعا بالاست. به نظر من حقشون بود از اون نفری 30 خورده دلار گرفتن. کم هم گرفتن. آره کم هم گرفتن. با هلیکوپتر دارن آب دادن اینجا رو. راست میگی. رسیدیم به قسمت ترسناک قضیه. فکر کنم شب اینجا تو این قسمت جنگل گم بشیم. از وسط آب اومدیم، تنابش هم کردم برامون. خیلی جالب بود. اکسپلورینگ کامل بود. نیفتن رو سرمون حالا. اینا چیزه بوبی ترپه الان قطعا. آره الان لنگمونو میگیره یه تناب برعکس اون میکنه. احتمالاً ولی گوشت تو خوشمزه تر از قول منه. یا هم پول بدیم هم بخورنمون. کل اکسپریانس دیگه. آره. گوشتتون رو میگیرن جلوت میخورن. آره. پولمون هم میرن ادویجات و وجتبل. آره یه پولم ادویجات و قابلمه بزرگ میکنن. یه چوب گذاشته بود بیرون اتفاقا. آره این قشنگ چوب آشپزی بود. اینا خود اینا مال آشپزی بود. چون آدمو باید بزرگ از بالا آویزون کنن. یا ولی تو راه برگشت احتمالاً تله کار میکنه که دیگه روزای آخرمون رو یه کیفی هم کرده باشیم و بعد دیگه بریم تو تله. قشنگ غذا خورده باشیم این چند روزه. حالا جدی اینا آدمخواری بوده توی این جزایر کلا. تو همه این جزایر ملانیزیان و حتی توی مثلا مائوریای نیوزیلند که یکم با این ملانیزیانا قاطی شده بودن آدمخواری بوده. حالا مثلا خیلی وقت پیش دیگه چیز شده برچیده شده، ولی فقط یه دونه جزیره هست که هنوز توش یه بخشایش آدمخواری وجود داره و ما قراره که توی همین سفر به زودی به اون کشور و اون جزیره هم سفر کنیم. الان بهتون نمیگم کجاست که با ما همراه باشید و خودتون ببینید. البته ممکنه هم نبینین اینم هست. آره ندیدنش هم کم نیست. ممکنه یعنی ما بریم اونجا و دیگه خورده بشیم. ویدیو بیرون نیاد. ولی مهم اینه که والا رو به عنوان تومه داریم میبریم. بعد ویدیو رو یعنی احتمالاً خیلی زیادتر میبینیم. آره ما قراره به والا رو اهدا بکنیم، مثلا هدیه میدیم اونجا. والا اصلا برای خودم نمیخوره. اتفاقا گوشت کانگوروه. اونا گوشت چربی نداره. اونا همینجوری دوست دارن. مال شما خیلی لذیذتره. من قبلا باشون مکاتبه کردم همینجوری دوست دارم. فکر کردی برای چی داریم چه مسیر باحالی داره. اونه آبشار اصلی. خیلی قشنگه. بیا حالا. فکر نکنم. مسیر پیاده رویه. خیلی لیزه اینجا.
من دیگه دارم میرم زیر آبشار به زودی. دوربینه قراره پر قطره‌های آب بشه و کیفیتش بیاد پایین، ولی بریم ببینیم تا کجا میشه فیلم خوب گرفت. سرده. چقدر چسبید. بالاخره بالا هم قانع شد که آبشار رو از دست نده. نیکا هم داره میاد. دمتون گرم. حیف بود واقعا. بریم زیر آبشار. یکم عقب‌تر باید بری. بالا رو هم اینجا داره وضو میگیره. پروداکت داشتم حالا مزه‌شو دارم حس می‌کنم. چیزی موام داده بود الان تو دهنته. خب حسین هم اونجا داره غسل میکنه و قراره یه نماز جماعت بخونیم به رهبری نیکا. دیگه برگشتیم پایین. این یکی از صخره هم باز روی ورودی پارک هست، جزو برنامه هایی که میتونی بیای تو اینجا شنا کنی تو این پارک. ولی ما دیگه میریم که خارج شیم، برسیم به برنامه های بعدی. حالا اومدیم مل بیچ پارک یا مل بیچ کلاب. برنامه شبمون قراره اینجا باشه، یه رستوران اونجا که رفتیم یه سری از وسایلمون گذاشتیم و الان داریم از اینجا میریم سمت یه جزیره به اسم هایدوی آیلند که با قایق از همینجا میتونیم بریم و برگردیم و دیگه برای شام و نمایش و اینا قراره توی این مل بیچ پارک باشه. همینجا یه پست آفیس زیر آبی هم داره که میتونین دایو بکنیم و بریم اون پست آفیس رو ببینیم، نامه بنویسیم که برای عزیزانمون مثلا الکی فرستاده بشه. مثلا نگاه کنین. الکی نیست، واقعیه. آره همینجوری ملت خب میان نامه‌هاشون رو واقعا میریزن تو پست آفیس، عکس هم میگیرن، اسنورکل میکنن، میرن زیر آب. آره. کجا میره؟ اومدن جاذبه توریستی درست کردن دیگه. گفتن یه اداره پست زیرابیه اینجا، تنها اداره پست زیرابی دنیاست. این قایقه مثلا فریشه، قایقیه که قرار ما رو ببره توی اون جزیره کوچولوی با صفایی که از اینجا میشه دید اون طرف. هلو. زمینش دردناکه، باید ازش بریم تو آب، خیلی سخته. وای اصلا میخوایم وارد آب بشیم به فنا میره پاهمون تا برسیم.
حسابی شنا کردیم رفتیم ته آب که میتونیم با پست آفیسش هم چیزی بگیریم. اینجا نگاه کن. اینو بود. اینو ببین. خوشگله. دختره ها. بله معلومه. اینم از ماجرای جزیره هایدوی ما. برگشتیم این طرف که بریم شوی آتیش رو ببینیم. آره. نمایش آتیش. اول یه شامی میزنیم و بعدش میان نمایش آتیش برامون اجرا میکنن و این دیگه میشه احتمالاً آخرین فعالیتمون توی کشور وانواتو. خیلی چسبید شناشم. کلی ماهیا و مرجانای رنگی دیدیم و دیگه اون پست آفیس مسخره. پست آفیس مسخره زیرا. کسی هم نبود جوابگو باشه. من نامه نوشته بودم. تنها پست آفیس زیرآب دنیا، انگار مثلا واقعا قراره بری میتونی بری اونجا نامه‌تو بندازی پست کنی، چون توریستا میان نامه میندازن توش. ولی من فکر کردم پست میشه ولی نه پست نمیشه. منم که بردم کسی نبود که ازم نامه رو بگیره. آره سر کار برگردوندمش. این وسط قراره نمایش اجرا کنن. اینم میز ما برای شام امشب. یه میزمون شریکیه، یه خانواده دیگه هم کنارمونن. اینا هم بقیه جمعیتی که اومدن اینجا برای شام و بعدش آتیش بازی. اولین نوشیدنی بود با بستنی روش. نوشیدنی الکلی هم بستنی روش. خیلی چیز عجیبیه ولی خب دیگه گرفتیم. الکلش رو یه می‌کنم مثلا. چرا الکلی نبود؟ کاکتیل بود. چرا کاکتیل بود؟ چرا پس انقدر مزه الکل نمیده؟ دو مدل پیتزا گرفتیم. یه پیتزای میتلاوره، یکی هم پیتزای ماهیه. چون که اینجا پیتزاش خیلی خفن بود و داشت همونجا تو اجاق روی چوب درست میکرد، دیگه پیتزا گرفتیم. منم کاری گرفتم که نیومده. آره هنوز غذای نیکا نیومد. بالاخره غذای نیکا هم رسید. فیش کاریه، خورش کاریه با ماهی تن تازه از همین دریاها.
again, guys. If you'd like this show tonight, come back and see us on Sunday when we do it all again. Just tomorrow. It's an amazing new show we're doing. پسر بچه داره چیزی اینو میزنه چرخونه. حالا نوبت بالاست. میبینیم بالا چیکار میکنه. نسوزونی خودتو. ما برای قبیله بعدی میخوایمت. برای قبیله آدم خورا احتیاجش داره. الان شب اومدیم اینجا، همون جاییه که صبح اومدیم. این آقایی که کنار راننده‌مون نشسته بود اومد اینجا پیاده شد، گفت مغازه کاوا دارم. شب دوباره برگشتیم که کاواشو امتحان کنیم. Over and look. Oh, We are back. We're back. We got some kava. چه باحاله. میز بیلیارد هم داره تو سالن کاواش. سلامتی. Cheers. این آقا هم راننده‌مونه که الان ما رو آورد اینجا. دهنمو سر کرد. We have to go all at once. باید بریم تا آخر بریم. برو. Oh my god. دهنم سر شد. تلخه امشبیه. آره. نه بدی نبود، فصول نبود. باحال بود ولی. قشنگ حس میکنم واقعا همه آبگل. ریشه گیاهه. ریشه گیاه. یعنی طعم گیاهی داره، یکم هم سر کرد زبونم. من یه ذره ته‌نشین شده اینجا دارم. میچرخونمش که آنش بیاد. مال تو هم ته‌نشین شده. آقا بالا اشتباه دید راننده‌مون برای یکی دیگه. اشتباهی برای یکی دیگه درینک خریدیم. اون راننده‌مون نبود. من بهش گفتم این اون نیست. حالا این دفعه واقعا شات دومو با راننده اصلی بود. This is Happy New Year. Happy New Year. Cheers. So what you do? This is what you do. So you pour out a little bit. This is for the respect for the ancestors. مثل چیز، مثل پرو که یکم زمین بره. What you do? یه ذره مثل نعناه، یه ذره تلخی داره. بعد کرخ میکنه دهن آدم. خیلی قشنگ کرخ مزه دیگه بعد از این حس نمی‌کنی. آره. راننده‌مون بهمون یاد داد که بعد کاوا همه میان از این آب نبات‌ها میخورن چون خیلی دهنشون تلخ میشه. نگاه کن پایه. Did you drink already? Have a lollipop, huh? من دوست داشتم طعمشو. بچه‌ها میگن تلخه ولی به نظر من خوبه. این هم از پایان ماجرای وانواتو. وسایلمون رو جمع کردیم و داریم با این ویلای دو خوابمون خداحافظی میکنیم. بارونی من پوشیدم اینقدر که بارون شدیده. آره دیشب اینجا یک دوشی داشت میومد، سیل داشت میومد. ساعت 5 صبح الان هنوزم طلوع نشده. داریم میریم سمت فرودگاه که بریم سمت کشور بعدی. دوباره برگشتیم به فرودگاه پورت ویلا برای بار سوم. یه بارش که فقط اومدیم دست از پا دراستر برگشتیم برای رفتن به تانا. دفعه هم دیگه برای خروج اومدیم. کله سحر پاشدیم اومدیم فرودگاه که هم مطمئن باشیم به موقع میرسیم. اگه یهو نصف شبی راننده‌ای که قول داده نیومده ما وقت داشته باشیم یکی دیگه رو پیدا کنیم که حالا طرف به موقع اومد. ولی در کل چون که ما 2 تا راننده تو این سفر داشتیم که باهامون قرار گذاشتن، یعنی یه روز باهامون بودن بعدش قرار گذاشتن نیومدن سر قرار واسه قرار بعدی، به خاطر همین دیگه یکم ترسیده شدیم. ولی این یکی که دیشب ما رو رسوند خونه همون امروز صبح اومد ما رو آورد فرودگاه. ولی دیگه کله سر اومدیم اینجا گفتیم حالا زودم رسیدیم لانج داریم و لانجش هم نوشته از 5 باز میشه. ولی جالبه که لانج نوشته از 5 باز میشه ولی فرودگاه هنوز باز نشده. یعنی الان نه چکین میکنن وسایلمون رو نه هیچی، همینجوری الان نیم ساعت نشستیم منتظریم که باز کنن. همه کانترها هنوز بسته است. خدا میدونه کی قراره ما بریم. گفتم از این فرصت استفاده کنم یه 2-3 تا نکته آخر راجع به اینجا بگم. ببینید اینجا نوشته ملانیژیا.
ملانیزیا کلا یه ناحیه جغرافیایی اقیانوسیه است که کلی از انسان‌هایی که اولین بار از آفریقا خارج شدن 60000 سال پیش اینجا مستقر شدن و توی زمان یخبندون بوده، یعنی بعد از دوره دوم یخبندون بزرگ بوده که این زمینا با هم دیگه وصل بودن و اینا تونستن از طریق زمین بیان وارد این ناحیه بشن، همون ابتدا همون اوایلی که انسان‌ها داشتن تو دنیا پخش می‌شدن. ولی بعد به خاطر اینکه یخ آب میشه اینا همه جدا میشه و اینا اینجا میمونن. استرالیا جزء همین ملانیزیاست و حالا وانواتو، سولومون آیلند که بعد این داریم میریم، پاپا نیوگینی که بعد از اون میریم، همه اینا جزء ملانیزیا هستن و مردم بومیش افرادی هستن که 60-70 هزار سال ایزوله بودن از بقیه دنیا، یعنی توی پیشرفت‌ها، توی شکل‌گیری تمدن بقیه دنیا سهیم نبودن، چون که جمعیت خیلی کوچیکی ایزوله بودن و ارتباطی هم با بقیه دنیا نداشتن. بومیایی که اینجا می‌بینیم نوادگان همون افراد هستن که خب حالا بعدش که اروپایی‌ها اومدن بالاخره براشون اون تکنولوژی‌های جدید رو آوردن، ولی خودشون قبل از اینکه اروپایی‌ها بیان خیلی بدوی زندگی می‌کردن. حالا جالبه که خب اینا میشه ملانیزیا، بعد یکم سمت شمال‌ترش میشه پولینیزیا که حالا نیوزیلند و نمیدونم تاهیتی و هاوایی و اینا جزشه. اون قسمتاییه که ملانیزیانا زیاد توش نبودن و آسیای شرقی‌ها که از تایوان اومدن با کشتی اونجا مستقر شدن. مثلا خیلی اخیرتره، مربوط به مثلا بین 3000 تا 700 سال پیش بوده این اتفاقا. خلاصه این میشه تفکیک ملانیزیا و پولینیزیا. حالا تو مرزش مثلا نیوزیلند قرار داره که اون ماوریایی که دیدیم بالاخره یکم با این ملانیزیاها هم ترکیب شدن و رنگ پوستشون مثلا یکم تیره‌تره به نسبت اکثر پولینیزیاهای دیگه. یه قسمتایش هم حتی تو اندونزیه، به خاطر همینه که می‌بینیم اندونزیا نسبت به مثلا مالزیا پوستشون تیره‌تره، چون وقتی که اون آسیا شرقی‌ها میان میرسن به اندونزی یکم ترکیب میشن با این ملانیزیانا. ولی حالا فیجی مثلا بریم اون باز نصفش تو ملانیزیاست نصفش تو پولینیزیاست. همین تفاوت عمده‌ای که بین مردم پولینیزیا و ملانیزیا هست اون نژادیه که یکیشون 60-70 هزار سال از بقیه دنیا ایزوله بوده و جالبه که اینا مثلا شبیه آفریقایی‌ها هستن و سیاه‌پوستن و برخلاف جای دیگه دنیا که انسان‌ها رفتن تغییر رنگ دادن بر اساس حالا شرایط جغرافیایی که توی اون نقاط خاص داشتن، مثلا تو اروپا سفید شدن، نمیدونم تو آسیا چشم‌بادومی شدن، اینجا کلا تغییراتی کردن ولی سیاه‌پوست موندن. نکته‌ای که خیلی برام جالب بود که راجعش صحبت کردیم بود که چرا وانواتو که خیلی نزدیک به استرالیا و نیوزیلند، برخلاف استرالیا و نیوزیلند که انگلیسی‌ها اومدن گرفتنش و سفیدپوستای بریتانیایی غالب شدن توی این کشورها، چرا اینجا اینجوری نشد؟ چون اینجا هم بالاخره همونجا بود، انگلیسی‌ها اومدن دیدنش ولی نیومدن مثل اونجا کامل غلبه کنن و اصلا ساختار جمعیتی رو تغییر بدن. قضیه اینه که این وانواتو خب 80 تا جزیره خیلی کوچولوئه، این مثلا دیگه الان جزیره بزرگشه بازم خیلی کوچولوئه، اونقدر براشون اون ویژگی‌هایی که می‌خواستن نداشته که بتونن بیان به طور عمده مردم رو وارد جزیره کنن، یه سرزمین جدیدی حالا برای هر هدفی که دارن داشته باشن. و به خاطر همینم اینجا رو اون اوایل که اومده بودن این سمت‌ها اینجا رو نمیگیرن. تازه 1900 خورده‌ای انگلیس و فرانسه میان همزمان اینجا رو میگیرن، اونم سر رقابت با بقیه کشورها توی استعمار و اینا بوده. وگرنه قبلش اصلا اینجا رو دست داده بودن، وقتی هم که اومدن دیگه خیلی غالب نشدن، با فرانسه هم که کنار نیامده بودن سر استعمارش. واسه همین خیلی اینجا از نظر مثلا ساختار جمعیتیش بکر باقی موند و به خاطر همینم دیگه حالا این ساختار جمعیتی که اینجا دیدیم و امروزه میبینیم. و این قضیه رقابت بین انگلیس و فرانسه هم باز خیلی چیز جالبی بود برای من. همینجوری که با مردم صحبت می‌کردیم می‌دیدیم هنوز که هنوزه، حالا درسته که همشون زبون بیسلاما که یه جورایی ترکیب انگلیسی و فرانسوی و زبون بومیشون رو بلدن، هنوز که هنوزه نصفی از افراد انگلیسی رو خیلی خوب بلدن در کنار زبون خودشون، نصف دیگه افراد فرانسوی رو. و معمولا اینا یه زبون چهارم هم دارن، زبون محلی خودشونه که جدا از بیسلاماست، معمولا یکم فرق داره با بیسلام. یعنی اکثر مردم اینجا 4 تا زبون رو حداقل باش آشنان، زبون محلی خودشون، بیسلاما زبون ملیشون و یا انگلیسی یا فرانسوی و کاملا مسلطن، اون یکیشو هم آشنایی دارن که بتونن ارتباط برقرار کنن. واسه همین خیلی قضیه شگفت انگیزه. توی کشوری که کمتر توسعه یافته مردمش اکثرشون 4 تا زبون بلدن. اینم دیگه یه چند تا نکته آخر راجع به این کشور و بریم ببینیم فرودگاه رو باز کردن. شانس آوردیم به موقع پریدیم، ساکامون رو گذاشتیم، چکین کردیم، بورینگ پاسامون رو گرفتیم، وگرنه ببین چی میشد. یعنی 2 دقیقه دیرتر من اومده بودم تو صف، باید توی همچین وضعیتی وای میستادیم. الان ببین تا کجا رفته صفش. وقت ما که از 1 ساعت پیش فرودگاهیم ممکن بود یهو بیافتیم پشت اینا اگه نجنبیده بودیم. خیلی شانس آوردیم. بعد از 2 ساعت انتظار دیگه بالاخره وارد گیتمون شدیم. با اینکه گفتن از ساعت 5 صبح باز میشه، ولی قشنگ 2 ساعت طول کشید تا این مامورای پاسپورت چک بیان و ما بتونیم بیایم داخل. کلا خیلی حس میکنم که کشورشون بر پایه ریلکسیشن و آرامش خیلی شدید و ایناست. مثلا خیلی وقتا اصلا خیلی آرومن و خیلی کارا رو آروم انجام میدن. الان هم مثلا اومدیم لاونجش خیلی ساده
است. یه چیز جالبی هم که می‌خواستم راجع به اینجا بگم اینه که مردمش خیلی به شدت مهربون و نایس و خوشخنده و با توریستا خیلی خوش برخوردن، اما در عین حال به خاطر هم آرامشی که گفتم که خیلی دیگه راحت میگیرن همه چی رو، خیلی هم نمیشه بهشون اتکا کرد. مثلا ما توی همین سفر 3 بار راننده‌ای که قرار بود بیاد دنبالمون ما رو حالا ببره برای تور گردش روز توی جزیره و یه بار قرار بود ما رو از رستوران بردارن ببرن هتل، یه بار دیگه قرار بود ما رو بیارن فرودگاه، هر سه تاشون ما رو قال گذاشتن، اصلا نیومدن دنبالمون، حتی جواب مسیجامون هم دیگه تو واتساپ ندادن و ما کلی تو استرس افتادیم تا اینکه یه تاکسی دیگه پیدا کنیم، یه راننده دیگه پیدا کنیم. و آره فکر می‌کنم تنها مشکلی که ما توی این جزیره داشتیم بیشتر این بودش که خب خیلی نمیشد به آدماش اتکا کرد و بعداً فهمیدیم که خب خیلی از توریستای دیگه هم همین مشکل رو داشتن. ولی در کل که تجربه خیلی خوبی بود، جزیره خیلی بسیار زیبایی بود و حالا دیگه داریم میریم سوار پرواز بشیم و بریم سمت سفر بعدیمون، جزایر سلیمان.